بابا از دیشب خونه نیومده. گوشیشم خاموشه. لطفاً تو از نایلا بپرس. من از کسی چیزی نمیپرسم. بابا خودش باید میگفت که کی میره و کی قراره برگرده. اما نه، اون فقط به فکر پسرشه. اون بیچاره از دیشب حالش خوب نیست. نمیدونم الان تو چه وضعیتیه. اوف، ای بابا آبجی، تو نمیخواد نگران باشی. بابا خودش به اون فکر میکنه، تو به فکر خودت باش. حرفمو گوش کن. با داداش روحام زیاده روی نکن. دیشب صداش خیلی گرفته بود. اون هنوز دوستت داره. چطور فراموش کنم که اون پسر خاله بتوله؟ ای بابا آبجی، خاله بتول مرض خودشیفتگی داره. اینجور آدما غیر از خودشون کسی براشون مهم نیست. من اگه به جای تو بودم دلم براش میسوخت و به دیوونه بازیاش اهمیتی نمیدادم. میدونی مشکل کجاست؟ که من مثل تو نیستم. تو خواهر قوی و هیتلر منی. وقتی خدا تو رو خلق میکرده خیلی آروم و سر فرصت این کارو کرده، مثل یک شاهکار زیبا. این که درسته. میدونی آبجی، تو این زمونه شرافت و مظلومیت به درد نمیخوره. هر چقدر که بد اخلاق باشی مردم بیشتر ازت میترسن و تلاش میکنن دور بمونن. یادت هست چطور مادر شوهرتو فراری دادم؟ میخوای بگی عصبانیت خاله بتول و روحامو فراموش کردی؟ من این چیزو یادم نمیمونه. تو میخوای زندگی کنی پس تو یادت باشه. فکر کنم بابا اومد. و اگه داداش روحام باشه چی؟ بله. سلام علیکم. علیک سلام. راستش یکی به من آدرس اینجا رو داده که برای بچه به دایه نیاز داریم.